سلام به کانال زنگ آشپزی خوش اومدی. بریم با هم طرز تهیه یک کیک هندوانه یلدایی رو ببینیم. این کیک رو میتونیم بدون نیاز به فر و حتی بدون نیاز به همزن برقی هم درستش کنیم. با اینکه این کیک رو داخل مایتابه پختیم، اما ببینید چقدر اسفنجی و پوکه. یه سری نکات حین کار بهتون میگم که شما هم بتونید این کیک زیبا رو درست کنین و از خوردنش لذت ببرین. این کیک رو میتونید داخل فرم درستش کنین، اما اگه دوست دارین که خیلی خوش رنگ‌تر شه و رنگ روی کیکتون تغییر نکنه و تیره نشه، بهتره که تو مایتابه درستش کنین. حواستون باشه که قبل شروع کار حتما مواد مورد نیاز رو به مدت 45 دقیقه بذارین خارج یخچال تا به دمای محیط برسن. مواد لازم: آرد 2 پیمانه، روغن 1/2 پیمانه، شکر 1 پیمانه، شیر 2/3 پیمانه که اگه به جای پیمانه از این لیوان دسته‌دار فرانسوی میخواین استفاده کنید، یه مقدار بیشتر از نصف لیوان شیر بریزین کافیه. تخم مرغ 3 عدد، بیکینگ پودر 1 قاشق غذاخوری سرساب که من یه بسته از این بیکینگ پودرهای پاکتی استفاده میکنم. وانیل نصف قاشق چایخوری، اما اگه از وانیل شکردار استفاده میکنین میتونین بیشترم بریزین. من قراره از یه بسته وانیل شکردار استفاده کنم. و نیاز داریم به رنگ خوراکی قرمز و سبز. خب برای شروع کار 2 پیمانه آردو با بیکینگ پودر مخلوط میکنیم. و بعد مخلوط آرد و بیکینگ پودر رو 3 بار الک میکنیم. دوستای عزیزم، همونطور که تو آموزش بقیه کیک هم گفتم، الک کردن آرد و بیکینگ پودر رو حتما انجام بدین تا کمک کنه که کیکتون بافت پوکی داشته باشه. خب این از مخلوط آرد و بیکینگ پودر که 3 بار الک کردم. فعلا میذارمش کنار. حالا داخل یک کاسه تمیز 3 تا تخم مرغی رو که داشتیم میشکنیم. بهش وانیل اضافه میکنم. شکر رو اضافه میکنم. و با همزن دستی یا همزن برقی به مدت 5-6 دقیقه میزنم تا مخلوط تخم مرغ و شکر کرم رنگ و کشدار و هجیم شه. اگه از همزن دستی استفاده میکنین، همونطور که قبلا گفتم میتونین به این روش مواد رو با همزن دستی بزنین تا خیلی سریعتر به اون حالتی که میخواین برسه مخلوطتون و هم راحتتر اون مچ دستتون رو اذیت نمیکنه و خیلی هم سریعتر و بهتر جواب میده. فقط حواستون باشه که همه هم زدن و مخلوط کردن رو تا مرحله آخر توی جهت انجام بدین. حتی به این روش هم سعی کنین که توی جهت هم بزنین مواد و هم زدن تخم مرغ رو تا زمانی ادامه بدین که کرم رنگ و کشدار و هجیم شه تا کیکتون با کیفیت تر و اسفنجی تر و پوک‌تر شه در نهایت. خب ببینیم به چه حالتی در اومد. هم کشدار شده و هم حجمش بیشتر شده و رنگش کرمی شده. حالا به شیر رو اضافه میکنم. روغن رو اضافه میکنم. و در حد مخلوط شدن با یه سرعت متوسط دوباره هم میزنم. اگه حدود 30-40 ثانیه هم بزنید کافیه. خب این از این. حالا مخلوط 3 بار الک شده آرد و بیکینگ پودر رو طی 3 مرحله الک میکنم و به موادم اضافهش میکنم و مخلوطش میکنم. مخلوط کردنش هم کافیه در حدی ادامه بدین که آرد کامل مخلوط شه با موادتون و گوله گوله نمونه داخل مایع کیک.
خب من آرد رو با مواد خوب مخلوط کردم و دیگه بیشتر از این همش نمیزنم. حالا مایه کیک رو به 2 قسمت مساوی تقسیم میکنم. خب من موادم رو به 2 قسمت تقسیم کردم. از این دوتا یکی رو برای اضافه کردن رنگ قرمز استفاده میکنم و از دومی حدود 1/3 رو میریزم داخل یه ظرف دیگه. ما الان تو 3 تا ظرف از مواد کیکمون داریم. اونی که بیشتر از بقیه است بهش رنگ خوراکی قرمز اضافه میکنم. به اندازه نوک قاشق چایخوری اگه اضافه کنیم کافیه. خوب مخلوطش میکنم تا رنگ مایه کیکم یه دست شه. اگه از رنگ خوراکی مایع استفاده کنین احتمال داره که مواد کیکتون کم رنگ شه و مجبور بشین که بیشتر رنگ بهش اضافه کنین و رنگ مایع باعث میشه که مواد کیکتون رقیق شه و رنگای کیک با هم قاطی شن. پس بهتره که از رنگ خوراکی ژله‌ای استفاده کنین. خب این از رنگ قرمز. حالا داخل ظرفی که کمی کمتر از قرمزه اندازه نوک قاشق چایخوری رنگ سبز اضافه میکنم و خوب مخلوطش میکنم تا یه دست شه. خب اینم از رنگ سبز. داخل ظرفی هم که موادش کمتر از بقیه است رنگی اضافه نمی کنم. من شعله پخش کن و گذاشتم یه رو حرارت متوسط رو به کم گرم شده و مایتابرم یه 5-6 دقیقه گذاشتم رو شعله پخش کن که کمی گرم شه. حالا داخل مایتابه حدود 1 قاشق روغن میریزم و چربش میکنم. سایز مایتابه من 28. شما هم بهتره که از مایتابه خیلی کوچیک استفاده نکنین چون کیک که پف میکنه احتمال داره سطحش که بالاتر میاد بخوره به دمکنی و کیکتون خراب شه. حالا کاغذ روغنی میندازم و با همون براشی که چرب بود روی کاغذ روغنی رو کمی چرب میکنم. خب حالا مایه کیک سبز رنگ رو دقیقاً از مرکز ظرف و روی نقطه میریزم داخل مایتابه. حواستون باشه که حین ریختن مایه کیک اصلا دستتون رو تکون ندین و ظرف رو جابجا نکنین و دقیقاً از یه نقطه بریزین مواد رو. خب حالا رنگ سفید رو دقیقاً از مرکز رنگ قبلی و همون نقطه‌ای که رنگ سبز رو ریختم میریزم. دقیقاً باید از مرکز رنگ قبلی بریزین که رنگا قاطی نشن بعدن. دستتون هم اصلا تکون ندین. حالا رنگ قرمزم به همین صورت میریزم. لازم نیست که منتظر بمونین رنگا پخش شن. شما پشت سر هم رنگا رو به ترتیب بریزین خودشون خیلی منظم پخش میشن داخل مایتابه. خب حالا دمکنی میذارم و مایتابه رو میذارم رو شعله متوسط رو به کم و شعله پخش کنی که یه رو پیش گذاشتم گرم شده تا به مدت 45 دقیقه بپزه. حواستون باشه قبل نیم ساعت یا 45 دقیقه در ظرف رو باز نکنین تا پف کیکتون نخوابه. خب حالا تا کیک بپزه بریم که برای تزیین کیکمون شکلات اشکی درست کنیم. برای این کار حدوداً 50 گرم شکلات تخته‌ای یا سکه‌ای رو میذاریم که رو حرارت غیر مستقیم ذوب شه. میتونید این کار رو با بخار کتری انجام بدین یا مثل من شکلات رو بریزین داخل یک کاسه و بذارین روی ظرف آب جوش و کمی هم بزنین و بهش زمان بدین تا شکلات ذوب شه. حالا شکلات آب شده رو میریزم داخل یک قیف و به شکل اشکی روی کاغذ روغنی میریزم و اجازه میدم که سرش رو خودشو بگیره. خب اینم از شکلاته ما. و اینم از کیک هندوانه‌ای یلدایی ما. میبینیم با اینکه این کیک رو داخل مایتابه پختیم اما بافت عالی و اسفنجی و پوکی داره.
اگه شما هم همه نکاتی که گفتم رعایت کنین میتونین یک کیک هندوانه‌ای به این زیبایی برای شب یلدا درست کنین و از خوردنش لذت ببرین. دوستای عزیزم ممنون از همراهیتون. لطفاً اگه این ویدیو رو دوست داشتین لایکش کنین، کانالم رو سابسکرایب کنین و زنگوله رو بزنین تا اگه ویدیوی جدیدی گذاشتم با خبر بشین.